شکرگو ای دیل که در خیل مسلمان آفرید. شکرگو ای دیل که در خیل مسلمان آفرید. عارفی خود کرده هم با نور ایمان آفرید. پا و دست و چشم بینا داد عقل و اختیار. پا و دست و چشم بینا داد عقل و اختیار. در دهانم این زبانی خود ثناخوان آفرید. این رهی هر یک مسلمان است، این مسیری اهل ایمان است. این رهی رازی رهی سیناست، این رهی سعدی و مولانا. رهی رازی رهی سیناست، این رهی سعدی و مولانا. به همه شما امر میکند پیغمبر، تمام پدرهایی که فرزندهای نرینه و مادینه داریم، دختر داریم، بچه داریم، پیغمبر خدا میگوید ای پدرها، ای مادرها، فرزندهاتان در 7 سالگی نماز خوان کنید. پدرهای عزیز، فقط نماز در ذمه شما فرض نیست، یا این مسئولیت خیلی کلانی هست که شما از پشت این فرزندها در نزد پروردگار جوابگر هستید. بحر ور ما از نیاگانم، وارثانی آل سامانم. ملتی بیدار و آگاهم، پیروانی دینی الله. ملتی بیدار و آگاه، پیروانی دینی الله. وحدت دلها ز ایمان است، راهی وحدت راهی قرآن است. وحدتی ما وحدتی دل هاست، وحدتی ما حل مشکل هاست. وحدتی ما وحدتی دل هاست، وحدتی ما حل مشکل هاست. ما مسلمانیم، پیروان حکم قرآنیم. دین ما دستور ما قرآن
دستور ما قرآن، هم چراغی گور ما قرآن.